این صبح مسافران خطسیر رقم 11 از دیگر روزهایشان فرق داشت. طلب نکردن راهگیرا از جانب راننده آنها را حیران کرد و حتی بعضی ها این اقدام را مثل شوخی قبول میکردند. من همان روزه از خط سیر مشروط 11 استفاده میبرم و امروز هنگامی که وارد مشروط شدم راننده مشروط به ما گفتن که امروز مشروط ها رایگان است، یعنی ما رایگان تا به جای همون لازمه خود اومده رسیدیم. همه مردم امروز بسیار هم خرسند بودن، حتی بعضی ها باور نمیکردند. بجز از خطسیر رقم 11 در 18 خطسیر دیگر نقلیات داخلی شهری نیز امروز مسافران امکان دارند رایگان به جای درکاریشان رفته رسند. اقدام یک روز بیراهگیرا بخشیده به روز پایتخت راه اندازی شده است و تشکیل کنندگانش هم هفته‌نامه ویچیورکا، مؤسسه دوشنبه نقلیات خدمات رسان و رادیوی وطن می باشد. 19 اداره کمونالی و خصوصی برای رایگان انتقال دادن مسافران در یک چند واسطه نقلیاتشان مبلغ جدا کردند. در روز پایتخت جمعیت ما مقصد گذاشته است که دو ماشین خطسیر را برای خدمت به مردم رایگان پیشنهاد کنند. هدف ما، مقصد اساسی ما خدمت رساندن به مردم است. راننده هایی که در این اقدام وابسته شدند کوشش میکنند هرچی بهتر به مسافران خدمت رسانند، چون که در دایره این اقدام یک آزمون هم برگزار میگردد و به راننده های بهترین سوزشواری و تحفه های دیگر تقدیم کرده می شود. تا 19:00 ما خدمت رسانی تو خلق دهیم. اینا حیران میشه، دروغ میگه، سومانه میته میگه، بعد به سومانه خیلی خرسندم بخشیدم، خیلی مینداری کردم. رایگان خدمت رسانیدن به مسافران در روزهای عید در دوشنبه تا یک اندازه به حکم عنعنه در آمده است و کارخانه های مسافربر یا راننده های علاهیده یک روز کاریشان را به خدمت مردم میبخشند.